سهراب مدیا تقدیم میکند. وطن افسانه پرداز تو را افسانه میخواند، حقیقت نامه آثار حقیقت خانه میخواند. یکی در کوهسار شادمانت قصر میبیند، یکی کاشانه غم در بغل کاشانه میخواند. تو را در سرنوشت خویش میبالند و مینالند، یکی آباد میسازد یکی ویرانه میخواند. یکی را در غریبی یک کفی خاکی تو جانداروست، یکی در دامنت هنگامه بیگانه میخواند. تو را مردی رهی منزل به منزل می کند دنیا، هوس پیمانه یک گردشی پیمانه می خواند. حبیبی می سراید شاه بیت شاه راحت را، حبیس تنگ چشم حسرتی گرگانه می خواند. محل باز ذکوری نظر صد پارت خواهد، جهان ساز به هستی گوهری یک دانه می خواند. تو اما با همه یک مادر هستی، یک وطن هستی که هرچی آید از فرزندها شکرانه می خواند. وطن افسانه پردازه تو را افسانه میخواند، حقیقت نام آثار حقیقت خانه میخواند. یکی در کوه ساری شاد ماند قصر میبیند، یکی کاشانه غم در بغل کاشانه میخواند. وطن ای جان، وطن ای دل، وطن ای سرزمین گل، بهشتی ما، بهشتی